اعتقاد به مهدویت، به وجود مقدس مهدی موعود، ارواحنا فدا، امید را در دلها زنده می‌کند. هیچ وقت انسانی که معتقد به این اصل است ناامید نمی‌شود. چه غم دیوار امت را که دارد چون تو پشتیبان، چه باک از موج بحران را که باشد نوح کشتیبان. البته دریا طوفان دارد، گاهی هراس‌های بزرگ دارد، اما وقتی کشتیبان بنده برگزیده خداست، معصوم است، اون وقت دیگه بیمی وجود ندارد. انسان‌های مایوس بدیهی است که هیچ حرکتی هم در راه اصلاح نمی‌توانند انجام بدن. اون ملتی که از پدید آمدن فرج ناامید است مجبور می‌شود وضع موجود را تحمل کند، بپذیرد، تسلیم بشود، خود را با اون تطبیق بدهد وضع موجود را. اما اون ملتی که می‌داند که علی رغم ظواهر قدرت آمیز قدرت‌های جهانی و سلطه‌های جهانی و علی رغم با عظمت ظاهری باطل در همه جلوه‌هایش می‌داند که این عظمت مندنی نیست، این چنین ملتی در دلش جوانه‌های امید سبز می‌شود. اون چیزی که انسان‌ها را وادار به کار و حرکت می‌کند نور امید است، نیروی امید است. حقیقتاً روحیه انتظار و روحیه ارتباط با ولی عصر ارواحنا فدا و منتظر ظهور بودن، منتظر اون روز بودن، یکی از بزرگترین دریچه‌های فرج برای جامعه اسلامی است. خود این انتظار دریچه فرج است، امید بخش است، نیرو بخش است. از احساس بیهودگی، از نومیدی، از گیج و گمی نسبت به آینده جلوگیری میکنه. امید میده، خط میده. در طول این قرون متمادی بشر حرکت کرده است از کجراه‌ها، بیراه‌ها، راه‌های دشوار، سخت، با برخورد با موانع گوناگون در بین این راه‌ها تا خود رو برسانه به این جاده اصلی. این جاده اصلی همون جاده زمان ظهور است، همون دنیای زمان ظهور است. حرکت از اونجا، اصلا حرکت بشریت به یک معنا از اونجا شروع میشه. دنیای